درود و وقت بخیر. امیدوارم که پس این همه غم بر بیایید. امیدوارم که این ترومای جمعی که بعد از کشتار هموطنانمون در 8 و 9 دی ماه اتفاق افتاده شما رو هنوز از پا ننداخته باشه. اما الان مسائل خیلی مهمتری داریم که بهش بپردازیم. اما یادتون نره این اتفاقی که برای همه ما افتاده چیز ساده ای نیستش که به همین راحتی با اشک ریختن و گریه کردن و قصه خوردن بتونیم فراموشش کنیم. سالهای سال باید به دوش بکشیمش، اما بهترین کاری که میتونیم برای این غم جان سوز جان گداز بکنیم اینه که این خونا رو نذاریم هدر بره. این خاکی که با خون جوانان ما، هموطنان ما، از کودک تا آدمای پا به سن گذاشته ریخته شده، اینجوری نباید به هدر بره. اما خودمونم نباید فراموش کنیم. این اولین نکته این قسمت از این برنامه است. اما بریم سراغ چیزای دیگه‌ای که باید الان بهش بپردازیم. اول همه خیلی دوست دارم به این تجمع فسیل‌های مجاهدین خلق یا مزاحمین خلق در برلین بپردازم. ببینید، خیلی ساده بخوام بگم، یه گروهی که عقیدتی بودن، یعنی مسلمونای دو آتیشه‌ای که با تم چپ دهه 50 که کل دنیا رو گرفته بود و با چه گوارا و فیدل کاسترو و لنین و این زالوها با نمای اسلامی، با لچک و آیه های قرآن و اینا اومدن و جامعه ایران رو به قهقرا بردن و بعدم چون سهمشون از کیک قدرت نگرفتن شدن اپوزیسیون مسلح نظامی که خودشون باعث بانیش بودن و رفتن پناهنده به صدام شدن، با تجهیزات عراقی‌ها و حزب بعث اومدن برای وطن خودشون، هموطن خودشون اسلحه کشیدن. سالهای ساله که از اشرف گرفته تا کمپای آلبانی تا فرستادن بچه‌های اینا به خارج از کشور پیش هوادارا تا ازدواجای سازمانی و طلاقای سازمانی، جامعه ایران کامل این موشای کثیف و خوب میشناسه. اما روی سخنم با اون هوادارای فسیل زنگ زده که از این ور اونور دنیا دندون مصنوعی ها رو تو آب کشیدن بیرون و جدیدن هم بدون لچک بلند شدن رفتن برلین که تظاهرات آنچنانی نمیدونم انقلاب نوین از این کوفت و زهرمارا انجام بدن. با اون فضاحتی که معلوم شد بنده های خدا یه مش پیرمرد پیرزن و با واکر و ویلچر برداشتن بردن و جووناشون هم کرایه‌ای بودن، ساندیسخورای اوکراینی و پولندی و مجارستانی و لهستانی و عربای کمپای پناهندگی و یه سری ایرانی بدبخت پناهنده دیگه که تو کمپ گیر کرده بودن به هوای مسافرت و اینا کشوندن کف برلین با اون افتضاح که کلا 7,000 نفر جمع شد. به یه مفهومی سعی کردن که نشون بدن که جامعه معترض ایرانی چند قسمته و این چنگانه سازیه رو توی افکار عمومی بین المللی جا بندازن که حتما که این جواب نمیده. اگه به پومپئو پول دادن، اگه به این و اون پول دادن که بیاد حمایتشون کنه، 4 تا سخنرانی و توییت براشون بزنن، مردم ایران تکلیفشون رو سالهای ساله که با این مزخرفا مشخص کردن. اما غافل نشید از کموله تا مجاهد
هر کسی که اومد به این خاک خیانت کرد، عاقبتی غیر از نام کثیف بیوطن رو پیشونیش جا نگرفت. حتی اونایی که ما ایرانیایی که خارج از ایرانیم و یا ایرانیایی که داخل از ایرانن و دستشون گرفتن با آسمون بعد از سالهای سال سرکوب و ظلم و خفقان برای گرفتن حق ساده زیستن خودشون، و به ما میگن بیوطن، به ما میگن چون شما میگید که آمریکا بزن ایرانو، چون از کشته شدن سردارا و زدن پایگاه‌های نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی توسط اسرائیل و آمریکا خوشحالی کردین، شما بیوطنین. جواب من به اونا توی این ویدیو اینه. شاید به کار شما هم بیاد با این لجنا اگر مواجه شدید، این جواب درست به نظرم خوبه که بهشون داده بشه. ببینید سالهای ساله، از همون ابتدای 57 تا الان، مخصوصا بعد از جنگ، مردم ایران بعد از اینکه از جنگ 8 ساله رژیم بعثی عراق به کشورمون خلاص شدن و رفتیم تو فاز بازسازی و دوباره رشد، به انواع مختلف توسط جمهوری اسلامی مورد ظلم قرار گرفتن. ساده ترینش هم حق انتخاب زیست خودشون بوده. با احکام شریعت سعی کردن که سرشون رو در ما تحت زندگی ما بکنن، از ویدیو گرفته تا ماهواره، از مصرف مشروب الکلی گرفته تا مهمونی‌های خصوصی، تا روابط بین مرد و زن، تا جداسازی ما توی مدرسه بین دختر و پسرها، تا اینکه چی بپوش و چی نپوش. این کار رو ادامه دادن. رفتن بعدش سراغ فاز بعدی فسادهای اقتصادی گستردهشون، رانتا، پارتی بازی های کثیفشون و چیزهایی که همتون باش زندگی کردید بوده. اولین چیزی که مردم اعتراض کردن حق آزادی بیانشون بود. آره، نه فقط آزادی بیان، این که یه 4 تا روزنامه داشته باشن که حرفشونو بزنه، 4 تا رسانه باشه که آزادانه نظر مردم و چیزی که تو جامعه است رو به مخاطبش منتقل کنه. چیکار کردن؟ دانشجو رو طبقه دوم پرت کردن پایین، گازنبوری خواستن بزننشون. تو 88 مردم چی گفتن؟ گفتن که ما رأیمون رو میخوایم، شما تقلب کردین. چجوری سرکوبشون کردن؟ تو 98 سر افزایش قیمت بنزین چه اتفاقی افتاد؟ به گرونی مردم اعتراض کردن، با تیر جوابشو دادن. 1401 چه اتفاقی افتاد؟ مهسا امینی رو به اون وضع زندگیشو ازش گرفتن و زندگی صدها نفر دیگر رو گرفتن که فقط بگن مهسا امینی رو ما نکشتیم. همه اینا تلاش مردم ایران برای گرفتن حقشونه، حقی که ذاتاً مستحقشن. چیزی نیستش که بخوان بهشون کسی بده، فقط ازشون دریغ شده بود، خواستن بگیرنش. یه نظام ایدئولوژیکی که نه به همون ایدئولوژیش وفاداره، نه به مردمش، نه به وطنش. در نتیجه تو 1404 تو دیما هم دوباره برای همین اومدن. نتیجه چی شد؟ هزاران جان گرفته شده شد. بعد وقتی که این مردم اومدن از ساده ترین راه که براشون وجود داره، اونم خیابونه، اعتراضشون رو بخوان اعلام بکنن، حتی اگه مغازه و بانک و کوفت و زهر مار هم آتیش بزنن، حقشون گلوله مستقیم هدشات شدن و اینا نیست. اونا همه تلاششون رو کردن که بهتون بگن حقمون رو بدید. پس شماها مردم رو به این سوق دادید که بفهمن با زبون خوش از شماها نمیشه حق رو گرفت. چون شما فکر میکنید اگر یک قدم برید عقب از ظلمی که دارید میکنید، مردم 100 قدم میان جلو.
در نتیجه تا گله آخرتون رو باید به این مردم شلیک کنید که این قدرت کثیف رو که تصاحب کردید حفظ کنید. چاره چیه؟ تنها چاره‌ای که مونده اینه که یه قلدرتر از خودتون، کسی که حرف زور میفهمه و زورش از شما بیشتره، بیاد بزنه تو سرتون این قدرت رو ازتون بگیره. اما یه جایی شما از همینم سوء استفاده میکنید. مزدوراتون رو میریزید تو فضای مجازی و اینور و اونور و صدا و سیما و بالا و پایین که اینا بیوطنن، اینا وطن فروشن. خیر، مردم نشون دادن که تنها چیزی که شما نتونستید ازشون بگیرید اتفاقا وطنه. این حس عشقشون به ایرانه. سالهای سال، نه فقط تو این 47 سال، 1400 سال سعی کردن زبانمون ازمون بگیرن، تمدنمون ازمون بگیرن، فرهنگمون ازمون بگیرن، حس وطن پرستی ازمون بگیرن، نمادهای ملیمون رو بگیرن، نوروزمون رو بگیرن، چهارشنبه سوری ازمون بگیرن، شب یلدا رو ازمون بگیرن، فردوسی رو ازمون بگیرن. نتونستن. شما سگ کی باشید که بتونید؟ به جاش هم که برسه شماها هم آویزون همین حس ناسیونالیستی مردم میشید. ای ایران بخوان و الانم پرچم شیر و خورشید مال ماست. نه، اون پرچم خرچنگ نشان مال شماست. اینو نمیتونید تصاحب کنید. اسم وطن پرست به شماها نمیچسبه. اسم وطن پرست به اون بچه‌ای میچسبه که برای اینکه ناامید بود از آینده خودش گفته بذار برم جانم و فدای این وطن بکنم، بلکم نسل بعدی ما آزادی رو بفهمن، بلکم ایران ما با شکوه بشه دوباره، بلکم خیلی اتفاقایی که ما آرزوشو داشتیم و قبلنا برای ما گفتن که وقتی پاسپورت ایرانی تو جیبم در می آوردم بهم احترام میذاشتن تو دنیا، دوباره برگرده به ما. شماها وطن فروشی، شماها وطن فروش هم نیستید. شما بیوطنید. یه مشت کثافتی که فقط به فکر جیبشون و خشتکشون و قدرتشونن. اگر این نیستی باید کنار مردم بایستی. آره، هیچ خارجی دلش برای ما نسوخت. هر کی میاد سمت ما به یه طمعی میاد. اما شمایید که ما رو سوق دادید به این سمت. شما در کشور رو دارید برای خارجی ها باز میکنید. شمایید که ملت رو انقدر مستعصل کردید که دستشون به چشم به قدرت خارجی باشه برای اینکه بیان و شما رو بکشن زیر و این کشور رو آزاد کنن. شاید هم یه سرابی بیش نباشه که حتما اینطوریه که هیچ کشور خارجی به غیر از منافع خودش دنبال منافع من و تو نیست. اما توی بیشرف، توی جمهوری اسلامی ما رو سوق دادی به این سمت. تو این دندون لق و کاشتی که شما عاملیت ندارید، از من هیچی رو نمیتونید با زبون خوش بگیرید. بعد بری یکی قلچماختر از منو برداری بیاری که من با لگد و پس گردنی قدرت رو منتقل کنم. اما به چه قیمتی؟ کثافت، لجن، به چه قیمتی؟ به قیمت ویرانی ایران؟ به قیمت نابودی نسل‌های آینده؟ یه نگاه دور و برتون بکنید. آب، برق، گاز، نفت، همه چی داریم. توانایی استفاده شو نداریم. دریاچه ارومیه مگه دیگه به این راحتی برمیگرده؟ طالابایی که خوش کردید مگه به این راحتی دیگه برمیگرده؟ این کشور رو نابود کردید تا جایی که همه ما پیش خودمون بگیم امروز اینا به هر قیمتی اگر برن بهتر از فرداست. در نتیجه دشمن کشور، وطن فروش بی وطن، خود شمایید. خودتونید. این ملت اینقدر زور دیدن که حاضرن بگن منم حاضرم بمب تو سرم بخوره اما شهر شما کثافت ها راحت شد.
اما یه چیزی برای ما وجود داره، یه راه نجات وجود داره، یه چیزی که کسب ماست، ریشه ماست، ما رو متحد میکنه. اینو بدونید، تنها چیزی که ما داریم و قرن هاست که داریم و نتونستن ازمون بگیرن ایرانه.